دلار آمریکا برای دهه هاست که برتری استراتژیک خودش رو روی کل بازارهای جهانی حفظ کرده و قیمت هر کالای مهمی در جهان بر اساس دلار تعیین میشه. همچنین ارزهای دیجیتال هم بر مبنای دلار قیمت گذاری میشن. اما اگه قرار باشه یه جایگزین برای دلار انتخاب کنیم، چه گزینه بهتر و امن‌تر از طلا؟ شاید همین موضوع باعث شده کشورهای عضو بریکس به رهبری روسیه و چین به فکر راه‌اندازی یک ارز کاملا جدید با پشتوانه طلا بیفتن که موضوع رو به شدت هم جذاب میکنه. به همین خاطر در ادامه به بررسی بیشتر این ارز و تاریخ عرضه شدنش میپردازیم. همچنین در ادامه به معرفی و بررسی ارزها و توکن‌هایی میپردازیم که همین الان با پشتوانه طلا دارن کار میکنن. این موضوع برای سرمایه‌گذارانی که سختگیرن و از مشکلات دلار و نوسانات قیمتی کریپتو نگرانن خیلی میتونه جذاب و وسوسه کننده باشه. چطورین رفقا؟ من آرشم و خوش اومدین به کانال سیرلند. در بین تمام دارایی‌های دنیا تنها دارایی‌ای که همه مردم دنیا نسبت بهش دید مثبتی دارن طلاست. استفاده انسان از طلا به هزاران سال پیش برمیگرده و تمام امپراتوری‌ها و کشورهای متعدد دنیا ارزهای خودشون رو با پشتوانه طلا عرضه می‌کردن. یه باور رایجی که بین تقریباً تمام عموم مردم دنیا وجود داره اینه که بسیاری از اونها فکر می‌کنن کشورهای فعلی دنیا ارزهای خودشون رو دارن با پشتوانه طلا عرضه میکنن، در صورتی که این باور کاملا غلطیه و باید در جریان باشید که در حال حاضر توی دنیا هیچ کشوری وجود نداره که ارز رایج خودش رو بر اساس طلا عرضه بکنه. یعنی هیچ ارزی مثل دلار، یورو، پوند، ریال، درهم با پشتوانه طلا عرضه نمیشه. نکته جالب اینجاست که اکثر کشورها تا اوایل قرن 20 میلادی بر اساس میزان طلایی که داشتن پول چاپ میکردن و به بازار عرضه میکردن. اما بعد از وقوع دو جنگ مخرب جهانی اول و دوم، اکثر کشورهای درگیر جنگ برای پوشش هزینه هاشون مجبور شدن پولهای بسیار بیشتری چاپ کنن که این تراز طلا رو به هم زد. یعنی کشورها ارزی رو چاپ کرده بودن که دیگه معادلش طلا توی صندوق ذخیرهشون نداشتن. تا بعد از جنگ جهانی دوم کشورها دیدن که چندین برابر ذخیره طلاشون پول چاپ کردن و به بازار عرضه کردن و همین موضوع باعث شد که به فکر راه حل بیفتن. در دهه 70 میلادی آمریکا جزو اولین کشورهایی بود که پیشنهاد داد دلار خودش به عنوان جایگزین طلا عرضه بشه و توی کشور خودش هم این کار رو انجام داد و به قدری موفق عمل کرد که تقریبا تمام دنیا از اون تاریخ تا الان دلار رو به عنوان یکی از پشتوانه‌های مهم جهانی میشناسن. اما طی سالهای گذشته دو عامل بسیار مهم باعث شده که تردیدهای جدی در قدرت دلار به وجود بیاد. اولیش تورمه که دولت‌های متعدد بعد از کرونا هنوز نتونستن تورم رو به حالت طبیعی و عادی برگردونن و اما شاخص و عامل دوم بدهی خارجی دولت آمریکاست که روز به روز هم در حال افزایشه و پاشنه آشیل آمریکا هم دقیقاً همین بدهی خارجیه. میزان بدهی خارجی دولت آمریکا در حال حاضر داره با سرعت بسیار زیادی نزدیک میشه به رقم شگفت‌انگیز 35 تریلیون دلار یا 35 هزار میلیارد دلار و بر اساس سرعت و روندی که در پیش گرفته دولت آمریکا در افزایش بدهی خارجی، تخمین زده میشه که هر 100 روز یک بار، یعنی تقریبا هر 3 ماه، 1 تریلیون دلار یا 1000 میلیارد دلار به بدهی خارجی دولت آمریکا افزوده بشه که رقم بسیار زیادیه. موارد اینچنینی باعث شده بسیاری از کشورها به خصوص اونایی که با آمریکا اختلاف نظر سیاسی و زاویه دارن تصمیم بگیرن ارز جایگزین دلار رو معرفی بکنن و اون رو به بازار عرضه بکنن. به عنوان نمونه دو کشور چین و روسیه برای نزدیک 2 دهه است که یه اتحادیه جهانی به نام بریکس راه اندازی کردند و یکی از اهداف اساسی و اصلی اون اتحادیه عرضه کردن یه ارز جدیده که بتونه جایگزین دلار بشه. قبلا توی این ویدیو به طور کامل در رابطه با بریکس صحبت کردیم که اگر دوست داشتید میتونید اطلاعات تکمیلی رو توی اون ویدیو مشاهده بکنید. تاریخچه مفصلی از بریکس رو اونجا با هم دیگه گفتیم. اوایل ماه آوریل 2024 کشورهای عضو بریکس اعلام کردن که قصد دارن یه ارز جدیدی رو راه اندازی بکنن که خب با توجه به تجربه گذشته این موضوع خیلی جدید و حداقل جنجالی و جذاب نیست، چون هر سال عادت داشتن این کار رو انجام بدن. اما یه اتفاق خیلی مهم و کلیدی اینجا رخ داده و اون هم معرفی یه ارز جدید توسط بریکسه که این بار با پشتوانه طلا داره عرضه میشه که این موضوع رو به شدت جذاب و وسوسه انگیز میکنه. حتی شبکه تلویزیونی دولتی روسیه به نام آرتی هم این موضوع رو با ساخت برنامه به نام پول جدید دنیای جدید تایید کرد و اعلام کردن که اعضای بریکس قصد دارن ارز جدید خودشونو که با پشتوانه طلاست و روی شبکه بلاکچین هم قرار فعالیت بکنه عرضه میکنن که اون رو جایگزین دلار بکنن.
عرضه شدن یه ارز جدید با پشتوانه طلا میتونه به اولین رقیب جدی دلار آمریکا بدل بشه. حالا فعلا چند ماه به عرضه شدن این ارز جدید توسط بریکس باقی مونده، اما نکته جالب اینجاست که باید بدونید همین الان هم ارزهای دیجیتالی وجود دارن که با پشتوانه طلا کار میکنن، یعنی قیمت گذاریشون بر اساس قیمت طلاست. به طور کلی تا الان دو تا دسته عمومی ارزهای دیجیتال رو ما داشتیم. یکی ارزهای رایج و معمولی مثل بیت کوینی که قیمتش دائما نوسان داره و در طول روز تغییر میکنه، و دسته دوم استیبل کوین ها هستن که تا الان قیمتشون عموما بر اساس دلار آمریکا تعیین می‌شده. به عنوان مثال یک تتر برابر با $1 آمریکاست همیشه قیمتش و ثابته. اما دسته سومی از ارزها وجود دارن که خیلی شبیه استیبل کوینان، با این تفاوت که ارزششون بر اساس قیمت طلا تعیین میشه و میتونه با تغییر قیمت طلا قیمت اونا هم تغییر کنه. در واقع این دسته و مدل سوم ارزهای دیجیتال نسخه توکنایز شده طلا هستن که میان طلا رو یه جایی ذخیره میکنن، نسخه دیجیتالی و بلاک چینیش رو از طریق ارزهای دیجیتال عرضه میکنن به بازار. پیشنهاد میکنم اگر نمیدونید که بحث‌های توکنایزیشن چیه، به لیست ویدیوهای موجود در قسمت دیسکریپشن همین ویدیو مراجعه بکنید. اونجا ویدیوهای مرتبط رو قرار میدم، میتونید اونها رو تماشا کنید برای اطلاعات تکمیلی و بیشتر. اولین ارز توسط بنیاد معروف تتر عرضه شده که احتمالاً همه شما استیبل کوین دلاریش رو باش کار کردید و حتی ممکنه که توی کیف پولتون هم هولدش داشته باشید. ارز دیجیتالی که با پشتوانه طلا توسط تتر عرضه شده اسمش XAUT که هر یه دونه توکنش معادل 1 اونس طلاست که طبق گفته بنیاد تتر این طلاها رو توی خزانه در سوئیس نگهداری میکنن، معادل تعداد توکن عرضه شده اونس طلا دارن و خریداری کردن. شبکه ارز دیجیتال طلای تتر روی اتریوم داره کار میکنه و خوبیش اینه که اگر اون رو خریداری بکنید میتونید تقریبا روی تمام صرافی‌های معتبر دنیا اون رو معامله بکنید و قیمتش هم همونطوری که گفتم بر اساس قیمت استاندارد جهانی اونس طلا تعیین میشه. ضمن نکته بسیار مهمی که در رابطه با این توکن وجود داره اینه که باید بدونید که به ازای هر سال نگه داشتن این توکن ها بنیاد تتر از شما 12% کارمزد دریافت میکنه. ارز دوم توسط بنیاد آمریکایی پکسز عرضه شده که به ازای هر توکن 1 اونس طلای خالص رو نگهداری میکنن در یک خزانه در لندن در بریتانیا. شبکهش هم روی اتریوم داره کار میکنه و اون رو هم میتونید روی اکثر صرافی ها خرید و فروش بکنید، معامله بکنید بدون کوچکترین مشکل و محدودیتی. و این بنیاد پکسز هم اعلام کرده اگر چنانچه یک سال این توکن رو نگهداری بکنید به ازای هر سال حدود 0.2% از شما کارمزد دریافت میکنه بابت هزینه‌های نگهداری طلا. اگه تا اینجا از ویدیو لذت بردید لطفاً برای هر چی بیشتر دیده شدنشون رو لایک کنید و اگه تا الان کانال سیرلند رو دنبال کردید لطفاً روی دکمه سابسکرایب در پایین ویدیو بزنید و مشترک کانال سیرلند بشید. ارز بعدی آراس گولد که شبکه بلاکچین اختصاصی خودشو داره و به ازای هر توکن 1 گرم طلای خالص رو توی خزانه در اسپانیا نگهداری میکنن که اگر دوست داشته باشید میتونید اون رو خریداری بکنید و معادلش هم طلا در یک جای امن و سیف ذخیره میشه. ارزهای دیگری هم هستند که به اندازه این سه تا ارز حجم بازار و مارکت کپ ندارن چون تازه عرضه شدن، اما بازارش روز به روز در حال داغ‌تر شدنه و احتمالاً در آینده نچندان دور شاهد ورود و هجوم گسترده چنین ارزهایی باشیم که با پشتوانه طلای فیزیکی و واقعی دارن عرضه میشن. مثلا ارز دیجکس گلوبال یکی از تازه وارداست که توی سنگاپور فعالیت میکنه شرکتش و به ازای هر توکنش 1 گرم طلای خالص رو توی خزانه در سنگاپور نگهداری میکنه و روی شبکه اتریوم هم کار میکنه. یا مثلا توکن بعدی گولد کوین که دقیقاً اونم به ازای هر یه دونه توکن 1 گرم طلای خالص رو توی خزانه در لندن نگهداری میکنه. اگر دوست دارید بدونید که پیش بینی قیمت طلا برای آینده که توسط بزرگترین بانک‌های آمریکایی داره انجام میشه چیه، این ویدیو رو تماشا بفرمایید. اطلاعات مربوط به پیش بینی قیمت طلا اونجا میتونید پیداش کنید. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد که چرا اساساً یک فرد سرمایه‌گذار به جای اینکه بره طلا بخره باید بره توکن و نسخه بلاکچینی اون طلا رو خریداری بکنه. خب میریم اون اصل طلا رو خریداری میکنیم، اما چند تا موضوع وجود داره که برتری طلای بلاکچینی رو نسبت به طلای فیزیکی نشون میده. اولیش بحث کمبود فضای ذخیره سازی و مشکلات جابجاییه. همونطور که میدونید نمیشه طلا رو در ابعاد خیلی بزرگ نگهداری کرد، نیاز به سازوکارهای امنیتی داره. حتی اگه شما بخواید اون رو جابجا بکنید هم به سختی میتونید این کار رو انجام بدید. پس اولین موضوع بحث محدودیت فضای ذخیره سازی و امنه. موضوع بعدی بحث خرید و فروش و انتقاله. طلای عادی رو شما نمیتونید به راحتی و به سرعت
جابجا بکنید در نقاط مختلف دنیا، اما نسخه توکنایزش رو میتونید در اسرع وقت در کسری از ثانیه ببرید روی صرافی و بلافاصله بفروشید یا ارسال بکنید برای فرد دیگه. موضوع بعدی بحث تایید هویته که بسیار هم مهمه. حریم خصوصی نیازی نیست توی بلاکچین، نسخه بلاکچینی طلا رو که جابجا میکنید و ارسال میکنید هویتتون هم مشخص بشه. خیلی از سرمایه‌گذارا این موضوع براشون مهمه. ارزهای با پشتوانه طلا گزینه بسیار خوبی برای سرمایه‌گذاران جدی محسوب میشن که میخوان هم طلا بخرن، روی سرمایه‌گذاری انجام بدن، هم از مزیت‌ها و قابلیت‌های بلاکچینی بهره مند بشن و استفاده کنن. در رابطه با پروژه ارز جدید بریکس که توسط روسیه و چین و 39 تا کشور دیگه توی دنیا میخواد عرضه بشه توی تابستون امسال، نظرات متفاوته. یکی از نظرات که خیلی مثبت و خوشبینانه است معتقده که این ارز میتونه هژمونی دلار آمریکا رو توی دنیا کاملا به هم بزنه و جایگزین بشه، که باید دید و تماشا کرد که واقعا میتونن این کارو بکنن یا نه. و نظر بعدی خورده ملایم‌تره که معتقده این ارز حتی اگر موفقم بشه عرضه بشه و خیلی از کشورها ازش استقبال بکنن، در نهایت میتونه تبدیل بشه به یه ارز منطقه‌ای مثل یورو در اروپا که اونجا دامنه نفوذ خودش رو گسترش داده، یعنی نمیتونه در کل دنیا احاطه پیدا کنه. اما در نهایت چیزی که الان کاملا مشخصه اینه که در طی ماه‌ها و سال‌های آینده برنده اصلی این بازی دو تا دسته هستن، یکی طلا و دوم کریپتو و ارزهای دیجیتال. دست کم از زمان این ویدیو که اینجا چند ماه قبل راجع به طلا و کریپتو صحبت کردیم تا الان که همه چیز به نفع طلا و کریپتو تموم شده، که پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو هم تماشا کنید. از اینکه وقت ارزشمندتون رو گذاشتید و ویدیو رو تا اینجا دنبال کردید بی‌نهایت سپاسگزارم. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.